سلام دوستان، مریم نمازی هستم و دوست داشتم چند نکته و یک عذرخواهی در مورد ویدیوی دیروزم در مورد اینکه پرچم مقدس نیست صحبت کنم. ولی بذارین اول در مورد نکاتم بهتون بگم. یکی نکته اولم این بود که من به هیچ وجه نگفتم که شما اجازه ندارین پرچم شیر خورشید رو بیارین توی تظاهرات ها، اجازه ندارین به این پرچم احترام بذارین یا قبول نیست اگر این پرچم براتون مقدسه. معلومه که من این صحبت ها رو نکردم و حق اینو ندارم که بهتون بگم اجازه ندارین اینطوری فکر کنین یا اونطوری فکر کنین. این حق هر شخصه که هر طوری که میخواد فکر کنه و ابراز عقیده کنه، ولی لطفاً این حقو برای کسایی که باهاتون مخالفن هم به رسمیت بشناسین. برای کسی که این پرچم براش مقدس نیست، این حقو به رسمیت بشناسین که اونم اجازه داره ابراز مخالفت کنه و ابراز عقیده خودش رو بکنه. قرار نیست جمع برای من و هر فردی تعیین و تکلیف کنه. اون فرد تعیین و تکلیف میکنه که چطوری میخواد عقیدهش رو ابراز کنه و میخواد چی فکر کنه در رابطه با خیلی مسائل در دنیا. بحث این ویدیو اصلا در، یعنی واقعیتش اینه که مسئله قیچ کردن پرچم فرعی بود، به خاطر اینکه بحث بر سر این بود که آقای شهرام همایون به خانم گلشیفته فراهانی، به خاطر اینکه ایشون گفته بودن که یه حرفی زده بودن در رابطه با شیر و خورشید و اینکه مثلا شاید خوب باشه وسط پرچم ایران مثلا سفید باشه، به خاطر این صحبتاش که به نظرم خیلی هم صحبت ساده بود، بالاخره عقیده خودشونه، آقای شهرام همایون اومده گفته که این دخترک باید یه کاری باش کرد که به جمهوری اسلامی میکنیم. خب عزیزان، این که قبول نیست. قرار نیست به خاطر اینکه یکی براش مقدسات شما مقدسات خودش هم نیست، قرار نیست که شما تهدیدش کنین. یا الان براتون یه مقدار از سکرین‌شات هایی که دارم از پیامای خیلی واقعا مهربانانه که دریافت کردم، قرار نیست که افراد به خاطر اینکه باهاتون مخالفن تهدید کنیم به مرگ، به تجاوز، به خشونت، با فوشای رکیک جنسی. قرار نیست. یعنی بستر این که تحمل کنین، تحمل مخالفت با عقاید خودتون داشته باشین. و بحثم سر همین بود، بحثم سر این بود که ببینین درست پرچمتون برای شما مقدسه، ولی قرار نیست که انقدر دیگه مقدس باشه که دیگه جون انسانم براتون مهم نباشه. خب قبول نیست. من حداقل یکی جلوتون نیستم، به خاطر اینکه برای خودتون مقدسه، برای من نیست و لازمم نیست که من به این عقاید به نظرم پوسیده شما احترام بذارم. وقتی که عقیده‌ای داریم که پرچمتون از جون یه زن، یه انسان بالاتره، من به این عقیدتون احترام نمیذارم. مثل همون عقیده ای که میگه که اسلام اینو میگه اونو میگه، من به اسلامتونم اعتقاد ندارم، من خودم بی خودم و یک کمونیستم. بحث این ویدیو این بود که لطفاً تحمل کنین، تهدید نکنین، حرفتون رو بزنین. باید ما بتونیم با مخالفت همدیگر رو با هم صحبت کنیم بدون اینکه سری برسه به یه جایی که یا بعد سرت بریده بشه که این دیگه فرهنگ جمهوری اسلامیه که متاسفانه به یه قشری دیگه فکر میکنن این برخورد خیلی عادیه و متمدنیه که این کارو بکنن، و خب مشخصه که اینطور نیست. نکته دومم که بعدش هم حتما یه عذرخواهی هم دارم که دوست دارم باهاتون مطرح کنم. نکته دومم اینه که ببینید، من سالها پرچم جمهوری اسلامی رو پاله کردم و ازش استفاده کردم در اعتراضات مختلف. برای مثال در 2014 من جلوی لوفر پاریس علای جمهوری اسلامی رو برداشتم، به جاش آلت تناسلی خودم رو گذاشتم و فکر میکنم اتفاقا آلت تناسلی من خیلی مقدس سر تا اون علایی که روی این پرچم جمهوری اسلامیه. همین سال اخیر در پراید در لندن، در دفاع از همجنسگرایان در کشورهایی که اسلام تحت حکومت های اسلامی هستن، مثلا من از این پرچم به عنوان یه پرچم خونی که داره همجنسگرایان و آزاد اندیشان و بی خدایان و
مخالفین خودش رو همینجوری میکشه میکشه، مثل آب خوردن میکشه، من از این پرچم استفاده کردم. و اتفاقا این پرچم رو سالها ازش استفاده کردم که در همین اعتراضات اخیر جلوی مرکز اسلامی لندن، پلیس که یورش کرد بهمون و حولمون داد، من این پرچم رو دیگه از دستم افتاد و دیگه از دستش دادم. و ولی این پرچم رو سالها استفاده کردم. ولی خواستم بگم کسی زیاد از این اپوزیسیون، معلوم جمهوری اسلامی که اسلامیان که خوششون نمیاد، فوشای اونا هم خیلی خوردیم، ولی میخوام بگم که برای این افرادی که براشون پرچم شیر خورشید خیلی مقدسه، اون برای اون پرچم زیاد نگرانی نشون ندادن. یعنی میخوام بگم که پس اینطوری نیست که با هر پرچمی مشکل دارین. اتفاقا ما میدونیم و به خوبی هم کار خیلی خوبی هم هست، پرچم جمهوری اسلامی سوزونده میشه، پاره میشه، خیلی خوب، صد آفرین به هر کسی که این پرچم رو بسوزونه، پاره کنه، قیچی کنه. منم هزار بار این کارو کردم. این میخوام بگم که قرار نیست چون حالا این پرچم به خصوص که شیر خورشیده برای شما مقدسه، پس دیگه سرای کسایی که موافق نیستن باید بریده بشه و یه ترتیبتون رو میدیم و با این فوشای رکیکی که الان نزدیک با همین ویدیو منتشر میکنم که بعضیاشون رو فقط ببینین، ببینین من دارم در تو چی صحبت میکنم. نکته سومم که بعدش حتما یه عذرخواهی هم دارم اینه که ببینین عزیزان، من سالها و هممون، خیلی همون سالها علیه اسلام و اسلام سیاسی جنگیدیم و اینکه گفتیم که قرار نیست که مقدسات اسلام دیگه، اسلام برای اینقدر مقدس باشه که بشه براش سر برید و اعدام کرد و آسیب پاشید تو صورت آدم ها و تهدید کرد و و غیره و غیره و غیره. یعنی این بحثی بوده که سالها ما الان داشتیم. من خودم الان 15 سال سازمان اکس مسلم بی خدایان اسلامو در انگلیس مثلا بنیانگذارش بودم و یه بخش زیاد کارم این بوده که بگم که ببینین اسلام برای شما مقدسه، کسی که به این اعتقادات باور داره، ولی برای من بی خدا مقدس نیست، محترم نیست. اتفاقا فکر میکنم عقاید ضد زن و ضد بشریه. و خب باید در این حالی که من به رسمیت میشناسم که افراد حق دارن مذهبی باشن و مذهب خصوصی خودشونو داشته باشن، لطفاً در ذهن به رسمیت بشناسیم که ما که بی خداییم حق داریم که انتقاد کنیم از مذهب، بی احترام کنیم به مذهب و اتفاقا توهین به مقدسات، احترامیه به بشریت و ارتدادم یه حقه، حق انسانیه. و خب خیلی از این کارا کردم طی این سالها، این در پراید همجنسگرایان، من یه قرآن زنان منتشر کردم که اتفاقا این قرآن زنان خالیه به خاطر اینکه هیچ چیزی تو قرآن وجود نداره که به نفع زن باشه. و اتفاقا سوره همارم منتشر کردم در مورد اینی که میگه در قرآن میگه که زنانتان کشتار شما هستن. در سوره همار قرآن زنان نوشته یونچه بکار که خودت هم بی نصیب نمونی. اینا به عنوان کارایی که داره سعی میکنه جا رو باز کنه برای حق ارتداد، برای حق توهین به مقدسات. مقدسات فقط برای اون کسایی که براشون مقدسه مقدسه، وگرنه برای کسایی که مقدس نیست خب نیست. و ما هم اجازه داریم که حرف بزنیم، زندگی کنیم، انتقاد کنیم بدون این که تهدید به مرگ بشیم هر لحظه و هر دقیقه که حرفی میزنیم. این هم در رابطه مردایی که دوست ندارن زنان بی‌حجاب ببینن، اینکه این هم سوره، یکی از سوره های قرآن زنانه که ما براتون اینو کشف کردیم که دیگه یه خورده اذیت نشید. یا مثلا در تظاهرات ها علا زنه یا علا همجنسگراس یا علا لزبیانه هم استفاده کردیم به عنوان کفگویی. معلومه اصلا از نظر من علایی وجود نداره، ولی اینکه جا رو باز کنیم برای اینکه مقدسات نباشه که
بالاتر از انسان باشه. قرار نیست که آدمو بکشین به خاطر اینکه عقیدتون برای خودتون مقدسه. قرار نیست. و پرچم هم خب قرار نیست جایگزینه یه مقدساتو برداریم، مقدسات اسلام و جمهوری اسلامی رو برداریم، مقدسات جدیدی بذاریم جاش، که هنوزه کسی که مخالفه باید احساس ناامنی و تهدید و خشونت احساس کنه، به خاطر اینکه میاد یه حرفی میزنه که منتقد عقاید شماست. تحمل کنین لطفا، یاد بگیرین که تحمل داشته باشین، یاد بگیرین که آزادی بیان آزادی فردیه و حق افراده. آخرین صحبتم اینه که ببخشید خیلی طولانی شد، ولی فکر کردم مهمه که این نکاتو بگم. آخرین صحبتم البته عذرخواهیه، به خاطر اینکه یه سری افراد گفتن که اگر جرأت داری یا اگر واقعا مثلا فکر میکنی پرچم مقدس نیست، پس بیا پرچم انگلیس و بریتانیایی که بالاخره من توی زندگی میکنم، یا پرچم چکش رو بیا پاره کن که ثابت کنی برات مقدس نیست. من متاسفانه پرینترم خیلی خوب کار نمیکنه، ولی این پرچم چکش، اینم پرچم انگلیس. الان من وقت نداشتم که بیام حالا برم پول بدم، آلردی خیلی حیفم اومد که برای پرچم شیر خورشید و جمهوری اسلامی هم چیز کنم، پول بدم که اونا رو بخرم، دیگه وقت نداشتم. ولی گفتم که میخوام بگم که اینه، این برام این مقدسات هیچ معنی نداره. شما میخواین هرچی میخواین پاره کنین، تصمیم خودتون عزیزان. قرار نیست که تعیین تکلیف کنین برامون، قرار نیست تهدید کنین، قرار نیست مقدسات شما بالاتر از انسان و انسانیت باشه. این یه اصلیه که ما داریم براش میجنگیم توی ایران، که بگیم قرار نیست یه حکومتی یه مقدساتی داشته باشه براش 40 سال نسل کشی کنه. قرار نیست شما بیاین جای اونو بگیرین، قرار نیست. من یکی حداقل اجازه نمیدم. تحمل داشته باشین، به رسمیت بشناسین حق و حقوق مخالفین خودتونو.